این حولی 3 سال باز به شرافت ابوبکر است ترانه‌خوانی مرغان خوش‌آواز پر است. دلبستگی او را به پرنده پروری آورد و این شغل را وسیله درآمدش کرد. در آغاز از روی هوس کودکی یک سعبه را 10 سامانی از بازار خرید. بعد بزرگ بوده نام بزرگ نخوندن نقش کردم با 50 سو نقش کردم چون البته من شکنم با 20 نقش کنم. بعد با آوردم 150 سو با 150 سو فروختم. همین طور تجارت نورس 10 ساله آغاز یافت و دیگر پرنده ها غیر از سعبه هم خریدار یافتند. خونه اینجا با دورم چوچی زرگل داره، چوچ داره، چوچی بخمل داره، موچک داره، کاوگوی بعد کاوگوی ماست داره، کاوگوی شکاری های. او دام می اندازد و پرنده ها را از کوه و دشت می گیرد و مدت نگاه و بین می کند و می فروشد. و خصوص پرورش سعبه را می پسندد و این پرنده طلبگار دارد. مثلا همین سعبه بسیار خون خواب نکرد همون سعبه را پیمان می خرم. گندم چی کاوگوتا؟ پدر ابوبکر که خود را پرنده پروری پشتی می داند از شغل فرزندش خوشحال است. دویم گیری همی کورن مثال باید کوروی بیهوده و با کوروی دزدی دست نمیزنن با عیبی کورشونن با فایده درآمد میکنن با خانه را. در شهر کلاب بازار پرنده فروشی هفته یک مرتبه برگزار می شود. مقامات می گویند در این بازار پرنده های نادر را نمی فروشند. آنها فقط توصیه می دادند که در موسم نسل گذاری پرنده های دیگر شکار نشوند. در مذهب زندانی خرابات نماز است. پدر ابوبکر باور دارد از شغل فرزندش عالم جانوران ضرر نمی بیند. با همین جوش میاد که با کودکامون نمیخریم با این پرنده را میخریم من پرنده را نگاه و بین کنیم که مثال در قفسن همیان گشنه نبونن تشنه نبونن. ابوبکر میگوید سعبه ها را بیشتر مردم ثروتمند میخرند و خرسند است که امکان کمک مالی به والدین را نیز دارد.